کابوس خانم‌های خانه‌دار دهه 80 قتل‌های زنجیره‌ای بود که توسط قاتلین طناب قرمز رخ میداد و مقتولینشون فقط خانم‌های خانه‌دار بودند. اما چرا خانم‌های خانه‌دار؟ به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و اگر مخاطب پرونده‌های جنایی هستید تا آخر این ویدیو کنارم باشید. بریم به سال 84 تهران. بهارک با اداره آگاهی ولنجک تماس گرفت تا از یک اتفاق مشکوک اونها رو باخبر کنه، اما نه تنها به این اتفاق رسیدگی نکردن بلکه حرفهاش رو هم جدی نگرفتن. بعد از گذشت 2 هفته با خوندن اخبار جدید در رابطه با قتل‌های زنجیره‌ای خانم‌های خانه‌دار توی مناطق شمالی تهران، بهارک مصمم‌تر شد تا حضوری به اداره آگاهی مراجعه کنه، چون اطلاعات مهمی داشت. 26 آذر سال 84 توی یکی از محله‌های گاندی تهران، از توی یکی از خونه‌های این منطقه بوی سوختگی توجه اهالی رو جلب کرد. اما هرچی میگذره همسایه‌ها متوجه میشن اوضاع تغییری نمیکنه و هی داره بدتر میشه. همسایه‌ها هر چقدر در زدن کسی جواب نمیداد. از روی نگرانی با صاحب اون خونه تماس گرفتن، اما از شانس بد صاحب خونه اون روز سر کار بود، ولی فوراً خودش رو به خونه میرسونه. بلافاصله همسرش رو صدا میزنه و دنبالش میگرده، اما هیچ اثری از همسرش نبود. برای همین فوراً میره سمت اتاق خوابشون و اونجا با جسد همسرش که غرق در خون بوده مواجه میشه. فرهناز 50 ساله یک خانم خانه‌دار بود. با دیدن این صحنه همسایه‌ها با کلانتری 103 گاندی تماس میگیرن. بعد از این تماس بلافاصله بهروز هنرمند، قاضی کشیک پرونده، خودش رو میرسونه به صحنه جرم تا ببینه ماجرا چیه و موضوع رو بررسی کنه. جسد فرهناز در حالی که مانتو و روسری تنش بوده و روسریش دور گردنش پیچیده شده بوده و با 26 ضربه چاقو توی قفسه سینه و گردنش به قتل رسیده بود و غرق خون بود، توی اتاق خواب روی تخت پیدا میشه. جسدش روی سینه و شکم افتاده بود و دستهاش از پشت با یک طناب قرمز بسته شده بود. توی بررسی‌های پلیس و پزشکی قانونی هیچ اثری از درگیری، کتک زدن مقتول و حتی تجاوز دیده نمیشد و فرهناز فقط با ضربات چاقو به قتل رسیده بود. توی خونه هیچ اثری از به هم ریختگی نبود که بشه گفت شاید کسی به قصد دزدی یا تجاوز وارد خونه شده. همه چیز مرتب سر جای خودش بود. در ورودی خونه هم کاملا سالم بود و این نشون میداد قاتل به زور وارد خونه نشده. تنها چیزی که از خونه مفقود شده بود طلا و جواهراتی بود که فرهناز به صورت روزانه از اونها استفاده میکرد، مثل گردنبند یا انگشترهاش. پلیس احتمال میداد قاتل میترسیده که کسی سرزده وارد خونه شه و اون رو گیر بندازه، برای همین چیز بیشتری ندزدیده بود و از اونجایی که در ورودی خونه سالم بود این نشون میداد که قاتل به زور و اجبار وارد خونه نشده، بلکه صاحب خونه بهش اعتماد داشته یا اعتماد کرده و در رو به راحتی براش باز کرده. توی اون دوره مردم برای فروختن خونه یا اجاره دادن ملکشون فقط توی روزنامه ها آگهی میدادن. این خانواده هم برای فروش خونهشون توی روزنامه آگهی داده بودن. پلیس احتمال میداد که این قاتل خودش رو به جای خریدار خونه جا زده و این شکلی وارد خونه شده. تحقیقات ادامه داشت، اما هرچی پلیس بیشتر میگشت به چیزی نمیرسید و هیچ سرنخی پیدا نمیکرد. 10 روز از این ماجرا میگذره و این بار مردی سمت شهرک غرب از سر کار برمیگرده خونه، ولی متاسفانه همسرش به استقبالش نمیاد. وارد خونه میشه و با جسد زن 49 سالش مهناز مواجه میشه که روی زمین افتاده و اون هم غرق در خون خودشه. مهناز هم مثل فرهناز مانتو تنش بود و روی زمین افتاده بود و با ضربات زیاد چاقو توی گردنش به قتل رسیده بود و اون هم دستهاش از پشت با یک طناب قرمز بسته شده بود. این خونه هم مثل مورد قبلی کاملا تمیز و مرتب بود و تنها چیزی که سرقت شده بود یک کیف سامسونت بود و بقیه وسایل خونه سر جاش بود. پلیس متوجه شد با وجود شباهت هایی که توی هر دو تا صحنه جرم پیدا کرده،
الان با یک قاتل زنجیره‌ای طرفه. این قاتل به عنوان امضای خودش از طناب قرمز برای مقتولین که خانم‌های خانه‌دار بودن استفاده می‌کرد و همشون رو به یک سبک به قتل می‌رسوند. ماجرا جای جالب تر شد که شوهر مهناز هم مثل شوهر فرهناز میگفت اونها هم خونشون رو برای فروش توی روزنامه آگهی کرده بودن. پلیس الان اطمینان داشت که قاتل خودش رو جای مشتری جا زده و وارد خونه ها شده. تیم جنایی کارشون رو شروع کردن و 5 روز گذشت و دوباره یک گزارش قتل جدید رسید. این بار گزارش از منطقه پاسداران بود و مقتول یک خانم 41 ساله بود به نام شهره. وقتی پلیس وارد صحنه جرم شد متوجه شد شهره هم مثل اون 2 نفر با ضربات چاقو توی گردنش به قتل رسیده و دستهاش دوباره از پشت بسته شده. اما این سری یه فرق کوچیک داشت. دستهاش با طناب قرمز بسته نشده بود، بلکه رنگ طناب آبی بود. توی این خونه هم اثری از ورود به زور یا درگیری دیده نمیشد و تنها چیزی که سرقت شده بود یک کیس کامپیوتر بود. با وجود اینکه رنگ طنابی که دور دست این مقتول بسته شده بود آبی بود، پلیس همچنان بر این باور بود که این 3 تا قتل به هم مرتبطه و کار یک قاتله و عوض کردن رنگ طناب برای ردگم کنیه. برای اطمینان طناب‌ها رو میفرستن تا بررسی بشه و بعد از بررسی مطمئن میشن که جنس طناب و قطرشون یکیه و این موضوع مهر تأییدی بود بر این نظریه که الان پای یک قاتل سریالی وسطه و هرچه سریعتر باید جلوش رو بگیرن. با بررسی سرنخ‌ها پلیس مطمئن بود که قاتل مقتولینش رو از آگهی‌های فروش ملک انتخاب می‌کرده. پلیس احتمال دیگه‌ای هم داشت. توی اون سالها سرمایه‌گذاری توی شرکت‌های هرمی بین مردم خیلی رایج شده بود و احتمال میدادن که قاتل یک مال باخته است که الان داره از بالادستی‌های خودش که توی اون هرم بودن انتقام میگیره. اما خب با تحقیقات بیشتر متوجه شدن که فقط یکی از مقتولین عضو این شرکت ها بوده و اصلا این موضوع به این پرونده ربطی نداره و این احتمال هم رد شد. پلیس تماس های تلفنی هر 3 تا خونه رو هم بررسی کرد به امید اینکه بتونه سرنخی پیدا کنه، چون احتمال میدادن قبل از اینکه قاتل وارد خونه ها بشه برای بازدید خونه باهاشون تماس گرفته باشه. توی لیست تماس های هر 3 تا خط تلفن یک شماره تلفن مشترک پیدا کردن که از یک تلفن همگانی سمت خیابون آفریقا گرفته شده بود. توی اون دوره تمام این اخبار با جزئیات کمتر توی روزنامه ها چاپ می شد و یک ترس عجیبی بین خانم های خونه‌دار و کل مردم شهر پخش شده بود و تهرانی ها نمی دونستن با چند قاتل ممکنه مواجه باشن. تیم تحقیقات و پلیس هم در تلاش بودن که این آرامش رو دوباره به شهر برگردونن و عامل یا عاملین این قتل های سریالی رو دستگیر کنند. 2 هفته گذشت و هیچ خبری از قتل یا قتل‌های مشابه نبود و پلیس احتمال میداد که قاتل یا قاتلین اخبار روزنامه ها رو دنبال میکنن و متوجه شدن که اوضاع چقدر حساسه و پلیس به شدت پیگیرشونه. برای همین صبر کردن تا اوضاع آرومتر شه. همچنان خبری نبود تا اینکه یک گزارش به کلانتری ولنجک رسید و همین باعث شد پلیس توی تحقیقاتش جلو بیفته. خانومی به اسم بهارک میره کلانتری ولنجک و میگه ما هم خونمون رو برای فروش توی روزنامه آگهی کرده بودیم. آقایی که ادعا میکرد میخواد خونه رو ببینه زنگ زد و گفت ساعت 9 صبح میاد برای بازدید و با یه خانوم برای بازدید اومد منزل ما. وقتی در رو براشون باز کردم خیلی طول کشید بیان بالا. به جای اینکه از آسانسور استفاده کنن از راه پله ها استفاده کردن و همونجا یکم بهشون مشکوک شدم. اما وقتی رسیدن بالا خیلی سرسری خونه رو دیدن. انگار اصلاً برای بازدید خونه نیومده بودن. مردی که برای بازدید خونه اومده بود مستقیم رفت توی آشپزخونه و اونجا خودش رو با گربمون سرگرم کرد و بازی میکرد. منم با خانومی که همراهش اومده بود رفتم توی اتاق خواب تا اونجا رو نشونش بدم، اما بازدید از اتاق خواب ها رو خیلی طول میداد و اونجا هم باز بهشون بیشتر مشکوک شدم. سمت اون خانم ایستاده بودم و نگاهش میکردم. توی همون لحظه
احساس کردم نفسهای یک مرد رو از پشت سرم احساس می کنم. وقتی برگشتم متوجه شدم اون مرد پشت سرم ایستاده. وحشت کردم و فوراً از اتاق خواب پریدم بیرون. رفتم سمت در ورودی آپارتمان و بهشون گفتم یه کار فوری برام پیش اومده، باید فوراً برید. جالب اینجاست زمانی که قتل مهناز یعنی قتل دوم رخ داده بود، این اتفاق برای بهارک رخ میده و بهارک همون موقع با اداره آگاهی ولنجک تماس میگیره، اما اصلا این تماس رو جدی نمیگیرن تا اینکه قتل شهره رخ میده و بعد از خوندن اخبار قتل شهره مصمم میشه که حضوری بره اداره آگاهی ولنجک و اونجا باهاشون صحبت کنه، شاید درست و حسابی رسیدگی کنن. بعد از اینکه اظهاراتش رو ثبت میکنن، مامورین تشخیص هویت شروع میکنن به ترسیم چهره این دو نفر تا شاید بتونن اون دو نفر رو پیدا کنن. در واقع الان پلیس فقط 2 تا پورتری حدودی از چهره مظنونین این پرونده ها داشت و یک خط تلفن از خیابون آفریقا. برای همین مامورین میرن توی اون منطقه تا از مردم محلی اون منطقه پرسجو کنن، چون توی اون دوران همه خیابون ها دوربین نداشته، همه خونه ها دوربین مداربسته استفاده نمی کردن و بالاخره پلیس موفق میشه مردی که وارد خونه بهارک شده بود رو پیدا کنه. علیرضا اصفهانی 29 سالش بود، لیسانس مهندسی کشاورزی داشت و سابقه کیفری نداشت. پدرش تاجر فرش بود و 3 تا زن داشت. یکی از زنهای پدرش توی خیابون جردن، دومی توی خیابون فرشته و مادر علیرضا و علیرضا توی سعادت آباد ساکن بودن. علیرضا متأهل بود و یه بچه 20 روزه هم داشت. دیگه الان دستور دستگیریش صادر شده بود. پلیس ساعت 2:30 نصف شب روز یکشنبه 25 دی 84 میره توی خونه علیرضا توی سعادت آباد و طی عملیاتی غافلگیر کننده دستگیرش میکنن. توی بازجوییش ادعا میکنه خانم 22 ساله‌ای به نام اعظم که ساکن تهران پارس بوده باهاش همکاری میکرده و در واقع نقشش این بوده که دست و پای مقتولین رو ببنده تا علیرضا بتونه مقتولینش رو به راحتی خلاص کنه. علیرضا میگفت به خاطر ورشکستگی شرکت و استدیوش 20 میلیون پول نزول کرده و الان 3 ماهی میشد که تصمیم گرفته بود برای جبران این بدهی دست به این کار بزنه. در واقع نقشش این بود که بره به بهانه دیدن و خریدن خونه های بالا شهر که توی روزنامه آگهی شدن، خانوم های اون خونه رو با کمک اعظم که دوست دختر و منشیش بوده به قتل برسونه و ازشون دزدی کنه. همچنین میگه اصلاً قصد نداشته اونها رو به قتل برسونه و فقط میخواسته ازشون دزدی کنه و قبل از انجام این قتل ها با چند نفر دیگه هم صحبت کرده بود و ازشون خواسته بود تا باهاش همدستی کنن تا بتونه این نقشه رو عملی کنه قبل از اینکه اعظم رو وارد این جریان کنه. اما همشون حرفاش رو شنیدن و مسخرش کردن و بهش خندیدن و جدی نگرفتنش. علیرضا اعتراف کرد که از این دزدی‌ها یک کیس کامپیوتر، مقداری پول و طلا و چند تا تراول چک تونسته بوده برداره که طلاها رو میفروشه به پیمان پسر داییش و اون کیس کامپیوتر رو هم با بدبختی فروخته و در نهایت کل پولی که دستشون رو گرفته فقط 850,000 تومان بوده که از اون پول مقداریش رو برای شهریه دانشگاه اعظم خرج کرده. اون میگفت از اونجایی که خیلی حرفه‌ای نبودیم و میترسیدیم گیر بیفتیم دیگه جرأت نمی کردیم پول یا طلا یا چیزای بیشتری رو برداریم و به همون مقدار کم راضی می شدیم تا بتونیم فوراً از خونه بیرون بزنیم و محل جرم رو ترک کنیم. یعنی با این سرقت ها نه تنها نتونسته بوده بدهیش رو پرداخت کنه، جون اون زنها رو هم الکی گرفته بوده، چون مقتولینش قبل از اینکه به قتل برسن از ترس جای طلا و پولهایی که توی خونه داشتن رو بهش میگفتن، اما ایشون از اونجایی که میترسیده گیر بیفته به همون چیزهایی که دم دستش بوده خودش رو قانع میکرده و چیز اضافه تری بر نمیداشته. به جز این 3 مورد قتل 4 تا خونه دیگه هم رفته بودن که توی اون موارد خانمهای خونه یا تنها نبودن یا اصلا در رو براشون باز نکردن. همون یک شنبه که دستگیر میشن قرار بوده صبحش
برن یک خونه جدید تا دوباره سرقت کنن و یک زن بیگناه دیگر رو به قتل برسونن و با خودشون فکر میکردن با عوض کردن رنگ طناب میتونن رد خودشون رو گم کنن. پلیس ساعت 7:30 یک شنبه با علیرضا رفت سمت تهران پارس، خونه اعظم، و به علیرضا گفت به اعظم زنگ بزن بیاد پایین. اعظم هم فوراً دستگیر شد به جرم همدستی با علیرضا. 2 مجرم‌های اصلی این پرونده دستگیر شدن و پلیس تا 10 صبح اون روز تمام افرادی که توی این پرونده دست داشتن، مثل کسایی که اموال سرقتی رو خریده بودن، رو هم دستگیر میکنه و اون اموال رو هم ضبط میکنه. همچنین پلیس ماشین علیرضا رو هم بررسی میکنه و از توی ماشینش یک چاقوی آشپزخونه، مقداری طناب و چسب و یه سری از لوازم شخصی مقتولین رو پیدا میکنه. بازجویی اعظم احمدوند هم شروع میشه. اعظم رو میبرن اتاق بازجویی، در حالی که دستش به صندلی بسته شده بود. خیلی خونسرد داشت به سوالات بازپرس جواب میداد. شروع کرد به معرفی کردن خودش. 22 سالش بود و اصالتاً اهل همدان بود و به خاطر دانشگاه اومده بود تهران. دانشجوی رشته علوم تربیتی بود. برای اینکه خرج دانشگاه و زندگیشو در بیاره، به عنوان منشی علیرضا توی استودیو شروع به کار میکنه. چند روز بعد از اینکه پیش علیرضا مشغول به کار میشه، باهاش وارد رابطه میشه و این رابطه 2 سال طول میکشه و علیرضا هم مثل مردهای متأهل دیگه‌ای که بویی از تعهد نبردن و تنوع طلب تشریف دارن، به اعظم وعده میده که از زنش جدا میشه و با اون ازدواج میکنه. اما این اواخر، مخصوصا 9 ماه آخر، به خاطر مشکلات اخلاقیش مجبور میشه کلی پول بابت بیبندوباریش خرج کنه و پول کم میاره و نزول میکنه. به جای میرسه که ورشکست میشه و حتی از پس هزینه‌های معمول زندگیش بر نمیاد. علیرضا مدام برای اعظم درد و دل میکرد که اذیته. اعظم هم دوستش داشت. وقتی علیرضا پیشنهاد دزدی رو بهش میده، خیلی راحت قبول میکنه. طبق حرفهای اعظم، علیرضا قبلا بهش هشدار داده بود که ممکنه مجبور بشن دست به قتل هم بزنن. طبیعتا اعظم تا حرف قتل رو میشنوه اولش قبول نمیکنه، اما به قدری علیرضا میره و میاد و زیر پای اعظم میشینه و بهش وعده میده تا بالاخره اعظم رو راضی به همکاری میکنه. اعظم توی بازجوییش گفته که اوایل فقط قرار بود من نقش همسرش رو بازی کنم تا وارد خونه ها بشیم، اعتماد صاحب خونه رو جلب کنیم تا اونا فکر کنن ما زن و شوهریم. اما بعد از گذشت یه مدت کوتاه متوجه شدم میخواد نقشش رو عملی کنه. من باید اونها رو سرگرم میکردم و اون از پشت سر میومد و اونها رو به قتل میرسوند و تنها وظیفه من این بود که دست و پای مقتولین رو با طناب ببندم. همچنین گفته با علیرضا میرفتیم سوپرمارکت و از اونجا طناب‌های قرمز رو میخریدیم و به عنوان اولین هدفمون رفتیم سمت میرداماد تا وارد اولین خونه شیم. در واقع داشت قتل فرهناز رو تعریف میکرد. وقتی در زدیم و در رو باز کرد، متوجه شدیم اون خانم توی خونه تنهاست. برای همین من سرگرمش کردم و کشوندمش سمت اتاق خواب. میگفت مشغول صحبت کردن با اون زن بودم که علیرضا از پشت سر اومد و چاقوش رو زیر گلوی اون زن بیچاره گذاشت. حسابی ترسید و جای تمام پول و طلاهاش رو بهمون لو داد. اما ما وقت نداشتیم همه چیز رو برداریم. علیرضا اون زن رو انداخت روی زمین و منم فوراً با طناب دستهاش رو بستم. اعظم میگه اول قصد داشت برای اینکه گیر نیفته مقتولین رو با سیم برق یا تلفن خفه کنه، اما یهو پشیمون میشه و با همون چاقویی که زیر گلوشون گذاشته بود بهشون ضربه میزنه و با چاقو اونها رو به قتل میرسونه و در مورد فرهناز سرش رو از تنش جدا میکنه. توی خونه فرهناز چیز زیادی گیرشون نمیاد. 300,000 تومان پول و مقداری طلا و بعد از چند روز میرن سراغ هدف بعدیشون، سمت سعادت آباد. توی این مورد خیلی راحت وارد خونه میشن و بهشون همه جای خونه رو نشون میدن. وقتی قرار بود وارد اتاق دختر خانواده بشن، همونجا علیرضا چاقو رو در میاره، میذاره زیر گلوی خانم خونه و دوباره موارد قبلی رو تکرار میکنن. دستهای این زن رو میبندن، اما بعد از اینکه میرن سراغ خونه تا یه مقدار بگردن بتونن چیزی برای سرقت پیدا کنن،
اون زن که هنوز به قتل نرسیده بوده دستهاش رو باز میکنه. اعظم فوراً متوجه این موضوع میشه و میره دوباره دستهای اون زن رو میبنده تا بتونن با خیال راحت به گشت و گذارشون توی خونه برسن. بعد از اینکه کارشون تموم میشه اون خانوم رو هم به قتل میرسونن، اما توی این مورد اون خانوم فوق‌العاده مقاومت کرده و همین باعث شده بود که دستها و لباس علیرضا خونی شه. وقتی از اون خونه میزنن بیرون، طلا و پولهایی که دزدیده بودن رو بین خودشون تقسیم میکنن و هر کس میره خونه خودش. تا 2 روز بعد برای بار سوم رفتن سراغ مقتول جدیدشون توی خیابون پاسداران. دوباره همه اون کارها رو روی این مورد هم پیاده کردن. دستهاش رو بستن، با چاقو به قتل رسوندنش، روی جسد یک پتو انداختن و پولهای نقد و کیس کامپیوتر رو برداشتن. اما اعظم یک مسئولیت دیگه هم داشت. باید اثر انگشتشون رو از کل خونه پاک میکرد و بعد از پاکسازی با خیال راحت از خونه خارج می شدن. اعظم تصمیم گرفته بود این ریسک رو به جون بخره و دیگه با علیرضا دزدی نره و خب همون روز هم دستگیر میشه. مادر اعظم بعد از اینکه خبردار میشه از جنایات دخترش میره دادسرا و کلی به بازپرس التماس میکنه و میگه دخترش خیلی ساده است. به خاطر ورشکستگی پدرش و شرایط مالی بدی که داشتن دست به این کار زده. با شنیدن اعترافات اعظم به نظرشون اون بیگناه بود و میتونستن آزادش کنن. بازپرس پرونده دستور وثیقه 100 میلیونی میده، اما خب چون چنین پولی نداشتن همچنان بازداشت میمونه. علیرضا توی بازجوییش به پلیس گفته بود قبل از اینکه به اعظم چنین پیشنهادی برای همکاری بده به چند نفر دیگه این موضوع رو گفته، اما اونها مسخرش کردن و پیشنهادش رو رد کردن. پلیس هم طبق اسامی که علیرضا داده بود میره سراغ اون افراد و دستگیرشون میکنه تا باهاشون صحبت کنه. یکی از اون افراد همکار علیرضا بود که بعد از بازجویی به پلیس میگه اصلا در جریان چنین چیزی نبوده و علیرضا اصلا در مورد این موضوع باهاش صحبت نکرده. پلیس بعد از اینکه به صحت حرفای این مرد پی میبره اون رو آزاد میکنه، اما میرن سراغ پسردایی علیرضا که تمام طلاهای سرقتی رو از علیرضا خریده بود و در جریان این اتفاقها بود. این پسر توی بازجوییش اطلاعات ضد و نقیضی به پلیس میده و همین باعث دستگیریش میشه به جرم اطلاع از ارتکاب جرایم و براش قرار وثیقه 40 میلیونی میذارن. هنوز گزارش و نتیجه بررسی های پزشکی قانونی نیومده بود. عملاً نمیتونستن این پرونده رو ببندن. با وجود اینکه متهمین اعتراف کرده بودن نمیتونستن اونها رو به عنوان متهمین اصلی این پرونده بدونن. برای همین علیرضا و اعظم رو میبرن به صحنه‌های جرم تا صحنه جرم رو براشون بازسازی کنن. بالاخره نتایج پزشکی قانونی میاد و رسما قاتل بودن علیرضا و همدستی اعظم تایید میشه و اولین جلسه دادگاه رسیدگی به قتل این 3 زن توی چهارشنبه 14 تیر 85 برگزار میشه. اولیای دم مقتولین و شاهدها توی جلسه دادگاه حاضر شده بودند و بعد هم متهمین وارد جلسه شدن. همین که پای علیرضا به دادگاه باز میشه، خانواده داغدار مقتولین سر و صداشون بالا میره و میخواستن برن و حسابی از خجالت علیرضا در بیان. اوضاع جلسه فوق‌العاده متشنج بود تا جایی که اعظم به عنوان متهم ردیف دوم وارد دادگاه میشه و اونجا دوباره جو بدتر میشه. با شروع جلسه نماینده دادستان شروع میکنه به خوندن کیفرخواست و شرح وضعیت پرونده رو میده و اعلام میکنه که علیرضا متهم به قتل 3 خانومه و اعظم هم جرمش معاونت و همکاری توی این 3 قتله. نماینده دادستان بعد از خوندن جزئیات اعترافات اعظم اعلام میکنه که علیرضا به عنوان متهم ردیف اول به قتل اعتراف کرده. الان نتیجه پزشکی قانونی هم اومده بود و اثر انگشت هایی که از صحنه جرم برداشته شده بود کاملا با این 2 نفر مطابقت داشت. طبق گزارش پزشکی قانونی علیرضا و اعظم هر دو از سلامت روان برخوردارن و این به این معنیه توی دفاعیاتشون به هیچ عنوان نمیتونن از عدم صلاحیت و ثبات روانی استفاده کنن. بعد از مطرح شدن کامل کیفرخواست دوباره ازش انگیزه قتل رو میپرسن
و علیرضا باز هم میگه انگیزش از این قتل‌ها انگیزه مالی بوده. اما اعظم توی دفاعیاتش همکاری توی قتل‌ها رو رد کرده بود. اون میگفت من از این قتل‌ها خبر نداشتم تا اینکه توی بازجویی ازم پرسیدن و من خودم هم اونجا متوجه شدم قتلی هم در کار بوده و شوکه شدم. اما خب میدونیم که این ادعاش کاملا دروغ بود، چون اگر یادتون باشه اعظم توی بازجوییش قبلا به لباسهای خونی علیرضا و اینکه سر یکی از مقتولین رو بریده اعتراف کرده بود. خانم بهارک هم توی دادگاه به عنوان شاهد حضور داشت و تایید کرد که علیرضا و اعظم همون دو نفرین که اون روز توی خونش بودن و اون موفق شده بود از دست این دو نفر نجات پیدا کنه. تمام خانواده ها و اولیای دم با توجه به اینکه علیرضا نه یک بار بلکه چندین بار به جرایمش اعتراف کرده بود تقاضای قصاص داشتن. خانواده ها قبول کرده بودن ما با تفاوت دیه علیرضا رو پرداخت کنن تا اون اعدام شه و به هیچ عنوان حاضر نبودن این دو نفر رو ببخشن. تنها اولیای دم شهره پدر بزرگش بود که اصرار داشت علیرضا به همون شکلی که شهره رو به قتل رسونده قصاص شه، اما توی قانون ما چنین چیزی امکان پذیر نیست. علیرضا دوباره میره توی جایگاه، اما این بار تمام اتهاماتش رو رد میکنه و همه رو میندازه گردن اعظم. اون سناریو رو برعکس میکنه و میگه بعد از اینکه دست و پای خانوما رو بستیم، اعظم خیلی یهویی و غافلگیرانه چاقو رو بر میداشت و توی گردنشون فرو میکرد. قاضی هم ازش جریان لباس خونی و قتل دوم رو میپرسه که جواب میده اعظم داشت بهشون چاقو میزد، خون ریخ روی لباس من و کلی بهانه‌های الکی میاره. قاضی ادعاهای علیرضا رو رد میکنه چون اون ضربه‌های چاقو ضربه‌هایی نبود که کار یک زن باشه. ضربه‌ها کاملا عمیق و محکم بود و از توان یک زن خارج بود. علیرضا به هیچ عنوان کم نمی آورد و حتی به قاضی میگه شاهد این پرونده یعنی بهارک وقتی به ما گفت از خونم برید بیرون، من اولین نفر دویدم بیرون. همچنین ادعا میکنه که اعظم اون رو مجبور کرده توی قتل و دزدی ها باهاش همکاری کنه، چون یه سری عکس و فیلم مستهجن ازش داشته و مدام با اون فیلم و عکس ها تهدیدش میکرده که اگر با هم همکاری نکنی فیلم و عکست رو پخش میکنم و آبروتو میبرم. اعظم از رابطه قبلی علیرضا که باز اون هم با یکی از همکارهاش بوده و 4 سال طول کشیده بود کلی فیلم و عکس توی مهمونی ها و موقعیت های مختلف داشته و با اونا ازش اخاذی میکرده. علیرضا میگه من فقط به اعظم کمک میکردم و تمام قتل ها کار اون بوده و میگه شاید براتون سوال پیش بیاد چرا اعظم لباسهاش خونی نمی شده؟ چون توی قتل‌ها کاپشن تنش می کرده. همچنین ادعا میکنه چاقویی که توی ماشینش پیدا شده متعلق به اعظمه و اعظم برای مراقبت از خودش اون رو حمل می کرده و بعد از قتل آخر چاقوش رو توی ماشین اون جا میذاره. وکیل علیرضا توی دادگاه برای اینکه بتونه جرم رو بندازه گردن اعظم میگه موکل من پدرش تاجر فرشه و اصلا نیازی به این موضوع نداره که بخواد به خاطر 20 میلیون تومان بدهی جون کسی رو بگیره یا دزدی کنه. همچنین میگه الان مقصر روزنامه ها هستن چون اخبار این پرونده رو جوری دارن منتشر میکنن که موکل من بد جلوه کنه و مردم فکر کنن موکل من قاتله. بالاخره نوبت اعظم بود که بیاد و جلوی ادعاهای علیرضا و وکیلش از خودش دفاع کنه. اون تمام ادعاهای علیرضا رو رد میکنه، قتل‌ها و حتی کمک کردن به علیرضا در قتل‌ها رو. میگه از طریق یکی از دوستاش با استودیوی عکاسی علیرضا آشنا شده بود و یه منشی ساده بود تا اینکه علیرضا با حیله‌گری نزدیکش میشه و برای شروع رابطه و همدستی توی قتل‌ها اغفالش میکنه. اعظم میگه وقتی علیرضا ورشکست شد حدود 1 ماه توی یک رستوران مشغول به کار بودم و علیرضا برای اینکه من رو به دزدی راضی کنه
هر روز می اومد اونجا و با هم صحبت می کرد. همچنین ادامه میده که علیرضا بهش گفته بوده قرار تومه هاشون رو از توی آگهی های روزنامه انتخاب کنن و برن سراغشون و چند باری هم علیرضا به تنهایی رفته بوده خونه مردم اما موفق نشده بوده سرقت کنه. در نهایت میگه من راضی شدم چون با کلی وعده و وعید در رابطه با ساختن آیندم من رو اغفال کرد. ازم ادامه میده و میگه در واقع علیرضا با مقتولین میرفت توی اتاق و من بیرون منتظرش میشستم و وسایلشون رو میدزدیدم و تلاش میکردم اثر انگشت ها رو پاک کنم و اصلا خبر نداشتم توی اتاق بین علیرضا و مقتولین چی میگذره. توی اون موردی که علیرضا با لباس خونی از اتاق میاد بیرون ازم گفته علیرضا کاملا خونسرد و آروم بود و بهش گفته اون خانم کمی مقاومت کرد و جای طلا ها رو به هم نمی گفت، مجبور شدم زخمیش کنم. همچنین میگه من اصلا روزنامه و اخبار رو دنبال نمی کردم و در جریان نبودم که پلیس انقدر سفت و سخت دنبال ماست. میدونستم باید راهمو از علیرضا جدا کنم و منتظر بودم شاید یه روزی بابت سرقت دستگیر بشم، نه قتل 3 نفر. توی هر 3 مورد علیرضا به حدی آروم و خونسرد بود که حتی 1% بهش شک نکردم که ممکنه کسی رو کشته باشه و از اونجایی که احتمال میدادم شاید به خاطر سرقت دستگیر بشم تمام اثر انگشت ها رو پاک میکردم. از این قتل ها و دزدی ها سرجم طبق ادعاهای خودش فقط 200,000 تومان گیرش میاد، در صورتی که این دختر وقتی منشی علیرضا بوده 1,000,000 حقوق میگرفته. در جریان باشید که اعظم تا اینجا توی دادگاه دروغ گفته و تلاش کرده خودش رو بیگناه جلوه بده تا زودتر تبرئه شه. همچنین در مورد رنگ طنابی که برای قتل 3 یعنی شهره استفاده کرده بودن به قاضی میگه اون روز دم یه سوپرمارکت وایستادیم و از اونجایی که اون سوپر طناب قرمز رنگش تموم شده بود یه رنگ رندوم برداشتیم. وکیل اعظم برای دفاع از موکلش توی دادگاه میگه علیرضا تا اینجا بهتون دروغ گفته و موکل من یک دانشجوی ساده بوده. درسته مشکلات مالی داشته اما این مشکلات به قدری بزرگ نبوده که به چنین پولهایی نیاز داشته باشه و بخواد دست به دزدی بزنه. موکل من سابقه کیفری نداره و میتونسته با کار کردن توی یک رستوران هزینه زندگیش رو پرداخت کنه. بخش دوم این دادگاه هم که در رابطه با موارد اخلاقی این 2 نفر بود به صورت غیر علنی برگزار شد. در نهایت علیرضا اصفهانی متهم به قتل 3 زن و محکوم به 3 بار اعدام میشه. اعظم احمدوند هم در نهایت متهم به معاونت در 3 قتل میشه و محکوم میشه به 15 سال حبس بدون امکان آزادی مشروط. اعظم حدوداً توی سال 99 آزاد میشه و بیشتر مجرمینی که توی قتل‌ها معاونت داشتن بعد از آزادیشون تلاش میکنن که گذشتهشون رو پاک کنن و به هیچ کس در رابطه با گذشتهشون حرفی نزنن. درسته که تلاش میکنن زندگی جدیدی رو شروع کنن اما این گذشته هیچ وقت پاک نمیشه و دوباره یه جایی از زندگی بعد از سالها باهاش مواجه میشن. اعتماد بیجا میتونه خطر آفرین باشه و همیشه از کسایی ضربه میخوریم که احتمال نمیدیم از اعتمادمون سوء استفاده کنن. جرم و فساد همه جا هست و ربطی به فقیر بودن یا ملیت افراد نداره. فرهنگ و تربیت یا جامعه‌ای که توش بزرگ شدن توش تاثیر داره، اما آدم‌ها توی شرایط سخت مالی با همدیگه متفاوت عمل میکنن و خانواده‌هایی که طعم فقر رو چشیدن خیلی هاشون پا روی شرف و عزتشون نمیذارن و به خاطر اینکه از اون مشکلات مالی فرار بکنن دست به هر جرمی نمیزنن. ممنونم که تا این لحظه کنارم بودید و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظراتتون توی کامنت ها هستم. اگر خارج از ایران هستید از طریق سوپر تانکس و اگر داخل ایران هستید از طریق لینکی که داخل دیسکریپشن هست میتونید من و کانال رو حمایت کنید و اگر این ویدیو رو هنوز لایک نکردید از همین پایین میتونید ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب کنید. بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبلی کانال رو از دست ندید و مرسی.